پلنگ پنجه کرگدن پوست ای فیلتن لب کن بر این مور که شد کور به 200 ضرب و 200 سود برید از همه خوبان عرب خرخره و گوش و زبان کرد به پادار و روان ساخت هر کوی جوی خون و ندانست که این خون شود سیل و کند عاقبت الامر هلاکت. خیز کرده از حیبت تن لرزان شماست پهلوان ما به تنم سیخ شده دشاشم خیس شده ما به تنم سیخ شده دشاشم خیس شده ما به تنم سیخ شده دشاشم خیس شده. آهای گاو 9 منشیر خر نشو لگد به اقبالت نزن. یحیی تله خوبی است تا کذاب ثقفی رو به میدان کشیده و کارش را تمام کنی. نگاه کن بعد از 40 روز خود را آفتابی کرد. من هنوز از جانم سیر نشدم. خدا به داد تو با این غول کله پوک بنی زرقه برسد. تله‌ای کاشته اید که صیدش خودت. بی پدر خائن. شنیدم سحر و جادو بلدی. پس عصای موسایت کو کذاب. من و عصای موسی چه اداها چه غلطها. سحر و جادو بلدم اما نه در حد شما. ساحره‌ای هستم که مار بچه‌ای زاییده. نه فشی و نه پیشی نه زهری و نه نیستی. موسی عصا شمایی به سان اژدهایی آمده مرا بخوری. من تلخگوش من زردگوش من بی بخار زار و نزار نخوری مرا. های مختار چرا مثل زنها خانه نشین شدی و در به روی خود بسته ای؟ ثابت کن که مردی. امیر اجازه بده با تیر بزنمش. بگو دلدار رسین کنند. میخوایی چی کار کنی امیر؟ بیست و تماشا کن. کشتن مختار افتخاری است که نصیب هر کسی نمی شود. حاضر یحیی